تا حالا از خودت پرسیدی این چه زندگیه من دارم؟ حالا جالبیش میدونی چیه؟ اینکه خودت انتخابش کردی. اگر من مشاهده‌گر یا اصطلاحاً روح قبل از این زندگی حافظه داشته، پس قبل از اینکه وارد این بدن بشیم کجا بودیم؟ قبل از اینکه چشم هامون باز بشه، قبل از اینکه اسم بگیریم، قبل از اینکه اولین نفس رو بکشیم، ما هوشیار بودیم. نه به شکل انسان، نه به شکل جسم، بلکه به شکل آگاهی خالص. آگاهی که همه چیز رو میدید، میفهمید، انتخاب میکرد و آماده یه سفر جدید میشد. میدونی زندگی اتفاقی نیست. هیچ کدوممون همینطوری پرت نشدیم وسط این زمین. قبل از اومدن یه انتخاب بزرگی اتفاق افتاده. انتخاب این که کجا به دنیا بیایم، تو چه خانواده‌ای، با چه چالش‌هایی روبرو بشیم، چه مسیرهایی رو طی کنیم، چه زخم‌هایی رو تحمل کنیم. انتخاب این که چه استعدادهایی داشته باشیم، یا حتی این که چه آدم‌هایی قراره وارد زندگیمون بشن. اما نه برای اذیت، نه برای تنبیه، بلکه برای رشد، برای تکمیل تکه‌ای از پازلمون که تو زندگی قبلی نیمه کار باقی مونده. بعضیا رو دیدی میگن چرا زندگیم اینطوری شد؟ چرا من؟ شاید برات تلخ باشه، ولی کسی که این زندگی رو انتخاب کرده خودت بودی. اما نه این تویی که الان داری با این بدن و شخصیتت میشناسی. تو به عنوان آگاهی که میدونست این مسیر چه دردهایی داره، چه درسهایی داره و چه چیزهایی رو باید یاد بگیری تا سفرت تکمیل بشه. و اینجاست که مسیر آگاهی وارد یکی از عمیق‌ترین سوالاتش میشه. چرا دوباره برگشتی؟ چرا یه آگاهی با این همه تجربیاتی که داره، با این همه حافظه پنهانی که داره، باز انتخاب میکنه بیاد روی زمین، توی این جسم محدود، توی این ذهن محدود، توی چالش‌های عجیب؟ جواب ساده است. چون فقط اینجا تجربه واقعی شکل میگیره. ببین، این با دونستن خیلی فرق داره. اینکه تمام چیزهایی که تو زندگی در انتظارتن رو بدونی با اینکه تجربهش کنی خیلی فرق داره. مثل یه نقاشی میمونه که یه منظره با کلی جزئیات تو ذهنش هست، ولی هنوز اون منظره رو نکشیده. چرا دوباره برگشتی رو زمین؟ چون فقط اینجا میتونی عشق رو تجربه کنی، ترس رو تجربه کنی، شک کردن رو، رشد کردن رو، فهمیدن رو. و فقط اینجا میتونی خودت رو پیدا کنی. و حالا سوال بعدی که باید تو این ویدیو جوابش رو بدیم: مگه ما قبل از تولد انتخاب نکردیم که کجا بیایم؟ حالا که تو این زندگیم باید چیکار کنیم؟ پس الان باید دنبال چی بگردیم؟
چی رو باید یادمون بیاد؟ اصلا چطور میتونیم به یاد بیاریم که چه مأموریتی داریم؟ اول باید به سکوت برگردیم. نه سکوت اطراف، نه سکوت دنیای بیرون، بلکه سکوت درون. چون هرچی ذهن آرومتر باشه، آگاهی روشن‌تر میشه. همون جاست که نشونه ها خودشون رو نشون میدن. نشونه هایی که میتونن مأموریتت رو بهت یادآوری کنن. مثل احساسات عجیب و قدیمی. گاهی یه مکان، یه صدا، یه بوی خاص، گاهی یه آدم، یه حسی رو درونت زنده میکنه که نمیتونی توضیحش بدی. اینها نشونه های سفرهای قبلی و انتخاب هایی که برای این زندگی کردی هستن. نشونه دیگه افراد و یه سری ملاقات های کلیدی هن. افرادی که ناگهانی وارد زندگیت میشن و تو یه حس آشنایی عجیبی باشون داری. یا حتی کسایی که میان مسیرتو تغییر میدن میرن. اینها نشونه بعدی استعدادهایی هن که به طور ذاتی داری. قطعاً تو مأموریتت نیازت بوده که انتخابشون کردی. بهشون بپرداز. نشونه بعدی احساسات و هیجاناتیه که دلیلش رو نمیدونی. مثلا یه کاری میخوای انجام بدی که شدیداً براش هیجان داری. هیجانی که اصلا نمیدونی چرا داری. اینها تکه هایی از پازل مأموریت زندگیتن که بهت میفهمونن برو که داری درست میری. وقتی این نشونه ها رو دیدی، قبلا گفتیم که چطور با من مشاهده‌گر درون ارتباط بگیری. سکوت و حضور در لحظه. حالا وقتشه سوالات درست بپرسی. چرا این مسیر رو انتخاب کردم؟ چه درسی رو هنوز کامل نکردم؟ چه چیزی رو قراره اینجا یاد بگیرم که قبلا تجربه نکردم؟ و بعد گوش دادن به پاسخ‌هاست. جواب‌ها معمولاً صامتن، مثل یه حس ناگهانی، یه تصویر، یه ایده که یه دفعه‌ای به ذهنت میرسه. یا حتی جواب‌ها مثل نشونه‌های کوچیک تو زندگی روزمرت خودشونو نشونت میدن. و اما نکته مهم اینه که این مسیر یادآوریه. یعنی قبلا دیدیش، الان فقط باید به یاد بیاری. ولی نه با منطق، نه با فکر کردن، با آگاهی و تجربه درونت باید به یاد بیاری. هر قدم که به آگاهی قبل از تولد نزدیکتر میشی، وقتی که بفهمی تو قبل از تولدت بودی و خودت این زندگی رو انتخابش کردی، بیشتر درک میکنی که چرا این زندگی، چرا این شرایط، چرا این مسیر. و کم کم میفهمی هر چیزی که داری تجربه میکنی، هر اتفاق خوب یا بد، بخشی از یه مأموریت بزرگتره. حالا فایدهش میدونی چیه؟ دیگه نمیگی این چه زندگیه من دارم. میفهمی چیزهایی که داری تجربهش میکنی، شرایطی که داری توش زندگی میکنی، حتی اگه سخت و غیر قابل تحملن، همشون برای کمک به تو هن. تویی که تو اعماق وجودت
امیدواره که این دفعه دیگه درسی رو نیمه تموم باقی نذاره. کمک کن بهش.